به ناوه خوده داستانا یکم سردار ایوزخان کرد جلالی بیشر باغکانی باغچقی دیران ارکی علی باغکانلو سازگرن حمید ایزانلو استودیو دیاکو سردار ایوز لاوه شاپورخان و خیرنسا ج اشیرا بیان ایلا کردن جلالی او خلک ولات فیروزه بود که لسنورا خراسانا ایران و ترکمنستان دجی لسالا 1206 هتاوی دورا پاشای ناصرالدین شاه قاجار دما زرداریا امیر حسین ایلخان زعفرانلو شجاع الدوله قوچانی او یار محمد ایلخان شاتلو سهام الدوله بجنوردی قرارداد که شرمزار به ناو آخال هات نویسیم که باجار فیروزه او گندین دورو بره که ارد و آخا ایران و وار و مکان کردانو بخشاندن روسان ج درباره پاشای ایران قاجار نامک هات کو نویسیون کردان ج فیروزه بارکن هرن سرحد شیروانه اما سردار ایوز لور وی حکما سرداننی او بگل کچو لاوه چریک و مرسنوان را پرین و سرهلدان او گوتن ام ج فیروزه در ناکبرم ام تا آخر دسکنی بجی برخدان بجی ایران جان سوز و پیمان گره دانو در نکتن 20 سالان پارتیزانی چریکی شهر گرم مرسنور و آخا ایران پراستم سردار برابون مصلحت گره برنوان هلانی سنگر چگره سردار سیاهون دان هول چیون از دنگوی از بیواز برها بندیون ولی کد گوب برا جان کد مجدیون نام را دا پرارمان سرداری وزخون جان سرداری وزخون لجنگا یکم لشکر روسان به سروکیا کنستانتین کافمن هاتن کو باجر فیروزه بگرن اما کردان لبرزی و بلندیا چای مارکو برخدان و باروت رجاندن شهید دان و پرج روسان کشتن و پیروز بود 2 سال دن لجنگا دودیان سروک روسان میخیال اسکویلوف پی 2000 تفنگدار لچیای گوک تپه هیرش کردان کردن سردار ایوز که 30 سال عمر خواه بو دیسا دشمن اشکاند و بسر کرد ولات پاریزی و جنگ کرنا کردان لجهان ناو دنگ برخست ولات من ولات دل ورمان ولات من ولات سر و دومان سلو کان ینه سرنه چه خواندن هی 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 روسان کو پر کشته دابون نامکسا پاشای ایران ناصرالدین شاه قجر شاندن و جوان کمک آلیکاری خواستن تا کو کردان تسلیم بکن کردان به سروکیا سردار ایوزخان 10-15 سالان چریکی پارتیزانی شهر گرن و باروت فشنگاوان تواب دولتا قجر جی پشتا کردان نگرن لداویا سالا 1275 هتاوی لجنگا سسیان لشکرا روس به یاریا لشکرا قاجاران ناو بینا فیروزه و گلیسرانی دوره لکردان گرتن و سردار ایوز و جن و خزانزارو و وکال و پیران که بی پشت و پناه مابون شهید کرد اورسان میت سردار ایوز برن فیروزه کاخا پاشای ترمانان و تن و قریب اسپارتنه خاک هنگ جا کردان جی خواه گیاندن کله سرانیه لدومای شهید کرنا سردار ایوز و خلک فیروزه 5 کس جه حواله پارتیزان سردار ایوز به ناون سردار توفگل سردار آراس حسن کردو بیگو ایسا خان کرد جلالی زیدتر جه 20 سالان لچیای سردار سرانی تمل شوان جیان کرنو برخوادان شهر کرنو گلک اورس کشتن جارک دن چریکی هیرش فیروزه کرنو باجار جه مثل اورسان درخستن و آزاد کرن لی جبر تنبونه پشتوانی ناچار دیسا پاشت را کشینه چیان لی آخره سردار آراس و ایسا خان کرد شهید دکدن و توفگل و شیرجنا کرمانج سیر و تبیده سیپ روسیه دبه حسن کردو و بیگو وان شروانه پیشمرگجی اسیر او لارتشگه ها اشقاوا تیرباران دکن نها حلبست و مقاما سردار ایوزخان کرد جلالی سترانگ ریزدار و به نرخ سا کرده ولات پاریزه سا
گرمانجه ایران دوست و قهرمان پرور لخراسانا ایرانه. وان قهرمانه ملی ایرانی چون که بمینن. اگر بروش حکانا کسک و سورن، اگر جا حکانا سر لجورن، اگر دمانت تج مرخو داره اولنگ تج بناو چی مزاره، بکچر لگوچکی زمانه جخوینی مفراحت گیانه، مخویندا تا چیا وپه بمینن، سر چلا سینگی کمرم بخوینن، چولو کمر و خوینی محناون، گله قاق جناو خوینی مراون، تنگز جه هستیه ما سر هلانی، چمان جه هستره ما آب هلانی، گانی جه بینی ما حتی گیانه، خجاوی ما حکند آسمانه. سرداران برافون مثل هر گرن، لنجی های فیروز خیر و شر گرن، دادانت فانگان و سنگر چه گرن، برنو شمشیر هلانین اسبان بگرن، نامرادا پررمان سردار وزخان، شیرم میره کرمان جان، سروک وزخان جان، سردار وزخان. سرداران